شرکت دانش بنیان لرز پایدار آذربایجان یکی از شرکت‌های مستقر در پارک علم و فناوری دانشگاه تبریز میباشد که از سال 1392 شروع به فعالیت کرده است. شرکت لرز پایدار آذربایجان در زمینه تولید انواع دردها و دریچه‌های نانو کامپوزیتی فعالیت دارد. محصولات این مجموعه شامل دریچه‌های منهول، هندهول، لاین مارکرها، آبگیر آبرو، حوضچه‌های منهول و هندهول و نرده‌های نانو کامپوزیتی است. از مزیت‌های این محصولات میتونیم به این موارد اشاره کنیم که غیر قابل اشتعال هستند، عمر مفید 50 ساله دارند و با دستگاه‌های فلزیاب قابل ردیابی. در برابر اشعه فرابنفش خورشید، سایش، خوردگی، ذوب و یخبندان مقاوم هستند و فاقد پتانسیل سرقت میباشند. گارانتی تعویض 3 ساله دارند و در رنگ‌ها و سایزهای مختلف با قیمت اقتصادی عرضه میشوند. اکثر مشتریان این محصولات شامل ارگان‌های دولتی مانند آب و فاضلاب، اداره گاز، مخابرات، شهرداری‌ها و پیمانکاران هستند. همه روزه تلاش می‌کنیم تا محصولاتی با کیفیت را با قیمت اقتصادی به مشتریانمان عرضه کنیم.